إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. در مواجهه با پیروزی ها قرآن به ما درس میده. اذا جاء نصر الله والفتح و رأیت الناس یدخلون فی دین الله افواجا فسبح بحمد ربک واستغفره انه کان توابا. نمیگه خوشحالی کن، برو مثلا وسط میدان شعار بده فسبح بحمد ربک، برو تسبیح کن. این مربوط به تو نیست، مربوط به خداست. استغفار کن. در خلال این حرکت ممکنه یک غفلتی از تو سر زده باشه، از خدای متعال طلب مغفرت کن. در برخورد با حوادث مثبت اینجوری باید برخورد. دچار غرور نشدن که از خدا دانستن و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رمی. این اقترار به نفس و اقترار به خدا که انسان غره بشه. فحق لک ان لا یغتر بک الصدیقون در دعای صحیفه سجادی. صدیقون هم نبایستی اقترار پیدا کنن به تو که بگن ما که دیگه با خدا وضعمون روشن است. تو نه خیر، خدای متعال با صدیقون هم رو درواسی نداره. یه وقت خطایی بکنن ضربه رو خواهند خورد. کاری که انجام میگیره، کاری که خوبی که انجام گرفته، این رو از خودمون ندونیم، این رو از خدا بدونیم.